29 تا کار که ما رو از اسکرول کردن دور کرد. شاید شما هم دلتون بخواد بهونه‌ای برای آزاد شدن از اسکرول کردن و اسکرول شدن داشته باشید. بهونه‌های زیادی هست. 1. ورزش کردن. ما به جای اینکه انگشتمون رو روی صفحه موبایل هی بالا پایین بکنیم، حرکاتمون رو یه ذره بزرگتر کردیم و تبدیلش کردیم به ورزش. 2. غذا درست کردن. غذا درست کردن یه وظیفه نیست. ما یه تایم کوچیک جدا میکنیم و از پروسه غذا درست کردن واقعا لذت میبریم، بهش دقت میکنیم. مثلا به جای بالا پایین کردن انگشتمون روی صفحه موبایل، با کمی بزرگتر کردن این حرکت، مثلا خرد کردن یه بادمجون، کار مفیدتری انجام میدیم. 3. لذت بردن از یه نوشیدنی ساده. میدونید اینم یه جور اسکرول کردنه. یه فنجون قهوه رو مثلا میارید بالا، بو میکنید، لذت میبرید، میخورید و دوباره این حرکات رو تکرار میکنید، ولی آگاهانه. میبینید چقدر نیازمون به دوپامین کمتر از چیزیه که فکر میکنیم. 4. مدیتیشن. عادت هر روزه مدیتیشن به تنهایی برای پاکسازی افکارمون معجزه میکنه. ما جواب سوالامون رو معمولاً توی مدیتیشن پیدا میکنیم، نه توی اسکرول کردن. 5. تمیز کردن خونه. تمیز کردن خونه هم نباید مثل یه وظیفه تلقی بشه. به خاطر اینکه ما همیشه تلاش کردیم مینیمالیستی زندگی کنیم، خیلی هم زحمتی برای تمیز کردن خونه نمیکشیم، ولی همین پروسه خیلی لذت بخشه. اگه آگاهانه و با عشق انجام بشه، اگه خونتو دوست داشته باشی، اگه سطح میز کارتو دوست داشته باشی. 6. قدم زدن. قدم زدن هم مثل مدیتیشن عمل میکنه. خیلی از آدمای بزرگ دنیا توی همین قدم زدن ها به ایده های بزرگشون رسیدن. 7. گوش دادن به موزیک. موزیکو برای پر کردن فضاهای خالی پلی نمی کنیم. آگاهانه یه موزیک پلی کنید، به جزئیاتش توجه کنید، به همه اون سازهایی که داره نواخته میشه دقت کنید. متوجه میشید که چقدر این تجربه میتونه متفاوت باشه. 8. رسیدگی به گلها و حیوانات، اگر که حیوان خونگی دارید. ما که نداریم. ما گلامون رو دوست داریم، بهشون عشق می‌ورزیم و ازشون عشق دریافت می‌کنیم. نه. ساز زدن. 10. یادگیری. نمیگم هر روز خودتون رو مجبور کنید که یه چیز خاصی حتما یاد بگیرید، ولی ما همیشه ذهنمون رو باز نگه میداریم و البته حواسمون به ورودی ها هم هست. همیشه یه چیزی واسه یاد گرفتن وجود داره، بیشتر از چیزی که توی اسکرول کردن به دست میاریم. 11. فیلم دیدن. فکر میکنم یه فیلم خوب دیدن توی 1 ساعت 2 ساعت خیلی بهتر از 1000 تا محتوا دیدن، اونم از هر در و سخنی باشه. 12. ارتباط با طبیعت. ما تلاشمون رو میکنیم ارتباطمون رو با طبیعت تا جایی که میتونیم حفظ بکنیم. طبیعت همیشه بهترین معلم بوده. ارتباط و گفتگو کردن. تلاشمون رو میکنیم همیشه به کیفیت ارتباطاتمون بیشتر از کمیتشون توجه کنیم. با این کار اون حس فراموش شده رضایت رو توی درون خودمون پیدا کردیم. اون حسی که توی ارتباط گرفتن با آدما به دست میاد، ولی با اسکرول کردن و شلوغ کردن دور و برمون به دست نمیاد. 15. رقصیدن. ما فکر میکنیم رقصیدن یه جور مانتراه برای عوض کردن وضعیت احساس اون لحظه و البته بیرون ریختن انرژیای منفی. 16. نوشتن. خب حتما بهتر میدونید که چرخوندن دستتون روی صفحه کاغذ چقدر بازدهی بیشتری داره تا چرخوندن انگشتتون روی گوشی موبایل. حداقلش اینه که کلماتتون جلوی چشمتونن، فرار نمیکنن، یادتون نمیرن. 17. کتاب خوندن. کتاب خوندن هم یه جور اسکرول کردن دیگه، مگه نه؟ اتفاقا با همون انگشت شستتون صفحه‌های کتاب رو عوض میکنید، ولی خب این کجا و آن کجا. 18. زنگ زدن به کسی که دلتون براش تنگ شده یا یه دوست رندوم. زنگ زدن به یه دوست میتونه گاهی وقتا ما رو وارد یه دنیای جدیدی بکنه، دنیای اون آدمی که داریم باش حرف میزنیم اون ور خط.
19. انجام دادن یک کار هنری. نیازی نیست آرتیست بزرگی باشیم. اصولا همه ما ایرانی‌ها یه دستی بر آتش داریم. بازی کردن با رنگ‌ها، بازی کردن با کلمات، همه اینا به مراتب دنیای واقعا زیباتری رو به ما میدن تا اسکرول کردن. 20. عشق ورزی. عشق واقعا چیز ناشناخته‌ایه. به نظرم میشه هر روز به یه طریقی کشفش کرد. فقط فکر کردن به این یه کلمه میتونه تا ابد شما رو از اسکرول کردن نجات بده. 20. یه جای جدید رفتن. همیشه نه، ولی خیلی تلاش میکنیم جاهای جدید بریم. کلی چیز واسه اسکرول کردن از توی گالریا. 22. برنامه ریزی، هدف گذاری و چک کردن مرتب این هدف گذاری ها. همه این چیزهایی که بهتون گفتم با همین برنامه ریزی و هدف گذاریه که محقق میشه. چک کردن برنامه‌های روزانه و هدف‌های طولانی مدت یا کوتاه مدتمون خیلی بیشتر بهمون انگیزه و امید میده تا اسکرول کردن. 23. درست کردن خوردنی‌های جدید و طعم‌های جدید. حتی با گفتنش دوپامین توی بدن من ترشح میشه. چه تجربه‌هایی که میشه فقط با همین یه مورد به دست آورد. 24. تنفس عمیق. با تکرار چند مرتبه این کار توی طول روز توجه خودمون رو به خودمون برمیگردونیم. به نفسهامون توجه میکنیم، به دم، به بازدم، به حرکت بدنمون، به احساسی که درونمون جریان داره. 25. توجه به خواسته های درونی. ما معمولاً وقتی از خودمون فرار میکنیم به اسکرول کردن پناه میبریم. برگردیم به مورد قبلی، تنفس عمیق. نفس عمیق بکشید و به خواسته هاتون، به چیزایی که درونتون جریان دارن توجه کنید. ما با این کار خواسته های واقعی خودمون رو کشف میکنیم. خواسته ها و نیازهایی که رسانه و فضای مجازی بهمون نمیده، به ما یادآوری نمیکنه. 26. پاکسازی مینیمالیستی. با وجود اینکه وسایل زیادی نداریم، همیشه دقت میکنیم، تلاش میکنیم چیز اضافه و اشتباهی وارد زندگیمون نشده باشه. همیشه حواسمون هست که توی اون چرخه مصرف و مصرفگرایی نیفتاده باشیم. 27. گوش دادن به پادکست. وقتی شما یه پادکست خوب انتخاب میکنید که مورد علاقتون هم هست، علاوه بر این که لذت میبرید، به خلاقیت ذهنیتون هم کمک میکنه. ما همیشه سعی میکنیم پادکست هایی که دوستشون داریم رو دنبال کنیم، اختصاصا نیفتیم توی چرخه پادکست گوش دادن از هر دری. 28. مشاهده آگاهانه. دنیا پر از چیزای دیدنیه. همین دنیای اطرافتون، همین جایی که نشستید، اطرافتون رو ببینید. ما با این کار خودمون رو توی لحظه نگه میداریم. 29. ساختن تجربه های جدید و حتی کوچیک. اینم مثل یادگیریه. هر روز همیشه یه چیزی برای تجربه کردن وجود داره. هر چیزی که ما رو از اسکرول کردن بی نیاز میکنه.